وقت شما بخیر. امروز هوا خیلی خوب بود. من اومدم توی ترس پدرم اینا و گفتم که حالا این آسمون زیبا رو شما هم در بک‌گراند داشته باشیم. یک شعری میخوام بخونم با ردیف غم مخور از نشریات حزب توده که این ردیف قبلا فکر می‌کنم شعر ازش خونده باشم. خیلی زیاده، با این ردیف خیلی شعر گفته شده توی نشریات و خب البته میشه گفت به نوعی به استقبال اون شعر معروف حافظ رفتن، ولی خب خیلی مضامین متفاوته دیگه. به هر حال شعر از نشریه چلنگر به نام الف غفورزاده سال 1332. ای دل بریان برای نان و بریان غم مخور، با لبو خوش باش از هجر فسنجان غم مخور. گر تنت سالم بود لیکن به تن نبود لباس، چون تنت سالم بود کن شکر یزدان غم مخور. گر نداری شب چراغی از برای روشنی، استفاده می کن از آن ماه تابان غم مخور. گر نداری منزل و روپوش و فرش و زندگی، تا که داری آسمان را با بیابان غم مخور. گر بهار عمر گرما میخوری در آفتاب، چون که خواهی خورد سرمای زمستان غم مخور. روز اگر تا شام زحمت میکشی ای کارگر، در عوض تا صبح میخوابی چو مستان غم مخور. حاصل 1 سال دهقان را اگر خوان برد و خورد، چون که او خوان است باید گفت قربان غم مخور. در خیابان گر به عشق کار خواهی زد قدم، گر مزاحم می شود سرکار آژدان غم مخور. ای که هر شب مهوشان را دیده ای با اغنیا، میرسی روزی تو هم بر حور و غلمان غم مخور. وضع ایران گر به کام اغنیا باشد مگو، یا اگر گفتی و رفتی توی زندان غم مخور. ز اول نوروز اگر تا آخر اسفند ماه، نیست اندر سفره‌ات 1 لقمه نان غم مخور. عرض کردم نشریه چلنگر سال 1332.